نرگس محمدی مصاحبه‌ای داشته با سیما ثابت که در اون به نکات مهمی اشاره کرده. این مصاحبه و این گفتگو چه نکات حائز اهمیتی داره و از شخصیت نرگس محمدی و نقشش در مبارزات جاری در ایران به ما چی میگه؟ شادی امین هستم. در برنامه ولتاژک امروز میخوام به این سوالات پاسخ بدم. در طی مصاحبه نرگس محمدی تقریباً به بسیاری موضوعاتی برمیخوریم که در ماه‌های گذشته، شاید در 2-3 سال گذشته، موضوعات شبکه‌های اجتماعی بوده. در مورد او در غیاب خودش و در زمانی که در زندان بوده حرف زده شده و گفتگوهایی صورت گرفته که گاهن باعث شرم اپوزیسیون ایرانی است. در این گفتگو نرگس محمدی از رواداری حرف میزنه، از اینکه دموکراسی در واقع یعنی تعامل با اندیشه های دیگران، با مخالفین. از تکثر جامعه ایران حرف میزنه، از اینکه ما وقتی از جامعه ایران و سرزمینمون حرف میزنیم نه به معنای صرفاً جغرافیایی اون، بلکه به معنای حضور متکثر مردمی با افکار گوناگون، با تعلقات مذهبی گوناگون، با تعلقات اتنیکی گوناگون روبرو هستیم. از اقشار مختلف حرف میزنه و از اینکه هر کدوم از اینها نیازها و خواستها و مطالباتی رو دارن مطرح میکنن که در سرنوشت مشترکی که مجموعه مردم ایران رو به خوشبختی بتونه برسونه با هم شریک هستن. گفتگوی نرگس محمدی به نظرم در بعضی جاها برجسته میکنه او رو از بخشی از اپوزیسیون انحصار طلب و جداش میکنه. به طور سریع از کسی اسم نمیبره، ولی بذارید خیلی صادقانه و شفاف بگیم از یک انحصار طلبی صحبت میکنه که در بین بخشی از اپوزیسیون اونها رو تبدیل کرده به براندازان بخش دیگر، به جای اینکه طرف جنگ و مقابلشون با جمهوری اسلامی باشه. براتون آشنا بود؟ راجب کیا صحبت میکنه؟ همون کسایی که میگفتن این چجوری لاک ناخون زده، از زندان اومده روی تخت بیمارستان، روی برانکارد اجازه میدن شعار بده و شعار زن زندگی آزادی بده. این همونایی نیستن که میگفتن پیرهن گلگلی پوشیده، چرا پس لاغر نشده از زندان اومده بیرون؟ چند کیلو وزن اضافه کرده با این همه اعتصاب غذا و با تمام این حرفا که من بسیاریشو به زبان هم نمیخوام بیارم. آنقدر کری هست که حتی به زبون آوردنش باز تولید فرهنگ خشونت، تخریبگر ضد زن و ضد هر گونه دگر اندیشی است. خجالت نکشیدن اونایی که گفتگوی نرگس محمدی رو گوش کردن وقتی از بیماری‌هاش گفت؟ دیدید عملهای جراحیش رو یکی پس از دیگری تا آخری که پیوند استخوان در پاش بوده ذکر کرد. برای اون کسایی که گفتن این بود مریض بود، چجوری پس میرقصید؟ اگه پاش مریض بود چجوری میرقصید؟ و نرگس محمدی پاسخ میده از اینکه زندان رو باید از این محیط تنبیه غیر قابل تحمل خارج کرد. باید نشون داد که اونجا مقاومت و زندگی هم در جریانه و کسایی رو اسم میبره. از مریم اکبری منفرد اسم میبره، از زینب جلالیان اسم میبره، از بسیاری کسانی اسم میبره که برخی با شنیدن اسامیشون به خودشون میلرزن. از مبارزه علیه اعدام حرف میزنه، از اینکه یک ضرورت و بخشی از مبارزه ما برای دموکراسی است، بخشی از مبارزه ما علیه استبداده. شما یاد چی میفتین؟ یاد اونایی میفتین که با شعار مرگ بر این و آن در فضای مجازی دارن نفرت پراکنی میکنن و دائم به ما میگن که در آینده ایران خواهند کشت، به دار خواهند آویخت. مرگ بر این و آن از امروز سر میدن، از ارتجاع سرخ و سیاه حرف میزنن. منظور مشخصی دارن ها. اینها کارهای پایان نیافته پدر رو میخوان توسط پسر به پایان برسونن. و نرگس محمدی در این گفتگو به درستی میگه اگر ما از گذار حرف میزنیم، از گذار از استبداد به دموکراسی حرف میزنیم و خود این پروسه گذار
میبایست بر پایه روندها و رفتارهای دموکراتیک باشه. نمیشه همه چیز رو خواست، یا شمول 100% یا طرد 100%. مهمه ها. او دائم از مردم ایران، از اقشار گوناگون و از تنوع تکثر این جامعه حرف میزنه. دیگه برای اینکه شنونده خیلی خیلی ملیگرا و خیلی خیلی ناسیونالیست و فاشیستش هم درک کنن، میگه بابا جون از شمال تا جنوب در سراسر ایران ما حتی طبیعت مختلف داریم، به میزان همون طبیعت مختلف آدم‌های گوناگون داریم و مجبورید تحملشون کنید و شما نمیتونید با این شیوه ها این مردم رو مجدداً به استبداد دیگر رهنمون بشین. میگه وقتی از شیوه های سرکوب رژیم و ارتش سایبری و غیرش رو که به نسبتی هم موفق عمل کردن رو میشناختم و تعجبش از برخی رفتارها و گفتارهاست در فضای مجازی علیه زندانیان. میگه از پخش اون ویدیوی رقص در زندان ناراحت نشدم، برای من نشانه زندگی بود. اون روز واقعا از اون لحظه‌ای که ما بعد از ظهر بود خبر جایزه رو شنیدیم تا آخر شب بی اقراق بند در یک حالت غیر طبیعی بود. یعنی سرود میخوندیم و شادی میکردیم، شعار میدادیم و یه بخشی از این شادی توی حیاط بود که صدا در کل اوین پیچیده بود، یه بخشی از اون داخل ساختمان بود وقتی در رو بستن که خب ما شب زدیم و رقصیدیم و آواز و سرود خوندیم و البته ما از پایین تذکر دادن که صداتون امروز کل اوین رو برداشته و از جاهای مختلف زنگ میزنن که صدای زنها خیلی بلنده و ما هیچ اهمیتی بهشون ندادیم و همچنان جشن رو ادامه دادیم. میشه با نرگس محمدی سابقه سیاسیش مرز داشت. میشه با نرگس محمدی به دلیل اختلافاتی که در مقاطع گوناگون داشته باشیم و تفاوت با جایگاهامون با هم مرز داشت، کما اینکه من داشتم. در سالهایی ما حرفهایی رو میزدیم که جریاناتی که تمایل داشتن به اصلاح طلبی در ایران در مقابل ما ایستاده بودن. اما به نظرم نرگس محمدی برعکس بسیاری دیگر از اونجایی که از رانت دولتی هم هیچ وقت برخوردار نبوده، در سرکوب نقش نداشته، به عنوان یک فعال سیاسی بسیار قابل احترام است. خیلی مشخص نقد کرده این گذشته و خیلی مشخص هزینه داده برای این مبارزه کنونیش و اعتقادات کنونیش و خیلی سریع میگه که ما مسئولیم و هر کدوم از ما میبایست این مسئولیتمون رو تا پیروزی به جا بیاریم و میگه من مدیون این مردمم و به شدت انگیزه دارم و از هر چیزی حاضرم بگذرم و اعتقاد به این مبارزه رو به ما نشون میده. میدونم که من امروز، شادی امین امروز که زیاد هم تفاوتی به لحاظ نظری و آرزوهاش برای جامعه ایران با سالهای گذشتش نداره و این آرزوها از نوجوانی تا امروز همراهیش کرده، میدونم که میتونم با کسانی چون نرگس محمدی ایران آینده رو تصور کنم. ولی قطعاً وحشت من از اون جناحی که اسم حذف میکنه، اعدام آرزو میکنه، پرونده میسازه برای افرادی که در خطر اعدام هستن تحت عنوان تجزیه طلب، تحت عنوان نیروی مسلح تروریست، تحت عنوان اینکه خانوادش مجاهدن، خانوادش فلانند. با اونها قطعاً یک لحظه حتی در یک توافق آنی خودم رو نمیبینم. گفتگوی نرگس محمدی نکاتی که عنوان کردم رو فقط برای ما برجسته نمیکنه. نرگس محمدی با اسم آوردن از وریشه مرادی، شریف محمدی و پخشان عزیزی خطر اعدام این سه زن رو به ما یادآوری میکنه و بازگشت اعدام زنان در جمهوری اسلامی رو. آنچه که گفتگوی نرگس محمدی رو تبدیل به گفتگوی یک رهبر مبارزات اجتماعی در داخل ایران میکنه
تعامل و نگاهش به دیدن دیگرانه. از زندانیان سیاسی تلاش میکنه تا اونجا که ممکنه اسم ببره، از گمنام ها حرف میزنه، از کشته شدگان حرف میزنه، از مبارزه جاری، جایی که لمسش کرده و هست، از 10 سال زندان، از تمام این سالها تحمل رنج و محرومیت زندگی در زیر نظام کریه جمهوری اسلامی به عنوان یک زن. از جایزه نوبلش حرف میزنه و جشن و شادی در زندان اوین و میگه ما با سیاست‌های جمهوری اسلامی بیگانه نیستیم، اما واقعیت اینه که سبک زندگی خودمون رو ما متأثر از این سیاست‌ها نذاشتیم و نخواهیم گذاشت. ببینید واقعیت اینه که اون فیلم وقتی در اومد من که ناراحت نبودم، به خاطر اینکه این یک قدرتی از زنان رو نشون میده که در سخت‌ترین شرایط وقتی تحت سرکوب هستن. توی اون بند ما تعداد زیادی از زنان رو داریم که بیماری‌های مختلف دارن و خیلی وقتها به خاطر اینکه اونها رو از پا در بیارن امکان مداوا و امکان درمان رو برای اونها اجازه نمیدن. اما همین زنها که بعضی از اونها بچه هاشون بیرون مونده، بعضی از اونها خب به هر حال شغلشون از دست دادن، درآمدشون از دست دادن، سالهای طولانی زندان بودن. ببینید صحبت از زندان که وقتی یک زنی که 14مین سال حبسش رو توی اون زندان داره زندگی میکنه خیلی آسون نیست. و میخوام بگم وقتی این زن نمیذاره شرایط زندان اون رو مرغوب بکنه، شرایط زندان کمر اون رو بشکنه و جمهوری اسلامی به هدف خودش برسه و زندان رو به یک امر تهدید کننده در جامعه تبدیل بکنه که هر کسی که از جامعه اون افراد رو میبینن احساس ترس، رعب، وحشت و ناامیدی و گریز از مبارزه رو بکنن، به نظر من این زنان باید خیلی زنان قدرتمندی باشن. تلفن زدن نگهبانان پایین و گفتن صداتون خیلی بلنده و خیلی فریاد میکنین و شادی میکنین و ما ادامه دادیم. احتمالا وقتی اومد بیرون و وقتی اون فیلم پخش شد دید که کسانی در توییتر همون گونه دارن تلاش میکنن که به اینا بگن زیادی رقصیدین، زیادی شادی کردین و براشون محدوده تعیین کنن و رقص این زنان رو یا بریزن به جیب جمهوری اسلامی که پس زندان آسایشگاهه و اینا خیلی داره بهشون خوش میگذره، یا بریزن به جیب یک نگرش ضد زن ارتجاعی که اگر زنانی میرقصند اونها رو فارغ از هر گونه ایده و رنج و دردی ببینه. و نرگس محمدی جواب میده که بسیاری از اونها با درد و رنج و بیماری طرف هستن که سالها بدون مرخصی در زندان هستن. از خودش میگه که چگونه حتی نتونسته با پدرش در آخرین ماه‌ها صحبت بکنه و یا بر سر مزارش بره برای مراسم خاکسپاریش. کوشن این کسایی که دائم مسخره میکردن. و مهمتر از همه اسم میاره از گرایشات سیاسی مختلف در زندان، پنهانشون نمیکنه، نمیترسه اسم بیاره، رسمیت میده به زندانی سیاسی بودن دیگران، برخلاف اون ایده‌ای که به عنوان هوادار رضا پهلوی هیچ از دموکراسی نفهمیده و دموکراسی رو فقط برای خودش، آزادی و فقط برای خودش و تخریب و تنبیه و تنابه‌دار رو برای دیگران میخواد. این مصاحبه ما رو امیدوار میکنه، امیده به این که به قول کسی که میگفت در زندان ها صدها و صدها و صدها زن و مرد زندانی وجود دارن که دارن از دل این مبارزات میان، تحمل رنج و درد کردن و میدونن که برای آینده ایران تن به هیچ استبدادی نخواهند داد. این امیدواری بسیار بسیار مهمیه. از رسانه حرف میزنه، وظیفه رسانه رو بهش یادآوری میکنه، از اینکه شما دیگه نباید بذارین صداهای دیگه خفه شه و مردم نشنون همه صداها رو.
گفتگو فقط در اتاقهای بسته و سالن جورج تاون صورت نمیگیره. گفتگو قرار نیست بین منافع کاملا متفاوت طبقاتی و سیاسی صورت بگیره. گفتگو از همین امروز از اون جایی جاری است که ما همدیگر رو میشنویم و میگه رسانه هایی که نمیگذارند صداهای متفاوت شنیده شوند. از سهم حضور و شنیده شدن حرف میزنه. مگه ندیدیم؟ مگه نمیدونیم؟ مگه نمیبینیم چگونه رسانه های گوناگون در خدمت یک نظر، یک صدا، یک فرد در اومدن، یکی پس از دیگری، برای نشون دادن تنوع آویزون هر به اصطلاح تحلیلگری میشن که مبادا چهره های شناخته شده بخش دیگر اپوزیسیون فضا اشغال کنند. البته گاهی برای نشان دادن ویترینی از چند صدایی صداهک هایی رو هم میشنویم، صداهای آنچنان ضعیفی که اتفاقا در ایجاد یک تصویر ضعیف از بخش دیگر اپوزیسیون قرار نقش بازی کنه. قراره به ما بگه این صداها ضعیفن، حاشیه‌ای هستن، تک و توک هستن، ما هم گاهی میاریمشون. رسانه ها در نقششون در ایجاد یک گفتمان ناسالم و انحرافی در پس از خیزش زن زندگی آزادی نقش مهمی ایفا کردن. بدون نقد این دوره، بدون اینکه خبرنگاران و روزنامه‌نگارانی که جدی هستن در کارشون به پا خیزند. ببینید دانشگاه هاروارد وایساد 2 میلیارد کمک دولتی ترامپ رو رد کرد و گفت آزادی خریدنی نیست. اگر امروز تلاش نکنید که به این تک‌صدایی رسانه‌ای، به این سطح ابتذال رسانه‌ای پایان بدید، قطعاً با نوشتن این ور اون ور در اکانت‌های خصوصیتون کار بزرگی نمی‌کنید. فقط کمی ناراحتی وجدانتون رو برطرف می‌کنید. نرگس محمدی در این مصاحبه به ما میگه که چگونه گرایشات فکری مختلف در زندان در کنار هم این مبارزه رو پیش میبرن. از اعتصاب و اعتراضات زندانیان میگه، زندانیان زن. در آخر دلم میخواد که جمله‌ای که در وصف زندانیان سیاسی زن گفت استفاده کنم. اون جایی که گفت به نظرم نوع و سبک زندگی ما در زندان بند زنان مدلی است از سبک زندگی که آدم میتونه ببینه چگونه سرزندگی، سرشاری، امید، مبارزه همه در هم تنیده است. اونایی که بیماری نرگس محمدی را انکار میکردند شنیدند. وقتی در زندان بودم 3 عمل جراحی سنگین انجام دادم. یکیش عمل هیسترکتومی بود، خارج کردن رحم، که یکی از عملهای خیلی سخت هست و من یادم از سال 97 بود و پزشکان من توصیه کردن، نامه به دادستانی دادن که بعد از این عمل جراحی زندانی رو به زندان برنگردونین چون خطر داره. من پیشتر آمبولی ریه کرده بودم و بعد از اون کیسه صفرایی من عمل شد و باز بلافاصله بدون هیچ مرخصی من رو به زندان برگردوندن. من حدود 5 سال و نیم در زندان بودم. در یک دوره 5 سال و نیم به طور مداوم زندان بودم که این عملهای جراحی رو انجام دادم و خب آسیب‌های ناشی از عدم رسیدگی بعد از عمل جراحی آسیب زیادی به من زد. اما این سری من بعد از 64 روز که در سلول انفرادی بودم 24 روز به قرچک 24 روز بود که به قرچک فرستاده شده بودم که من یک سکته قلبی کردم و استنت در رگ اصلی قلب من گذاشته شد و این بیماری رو داشتم تا تقریبا 1 سال گذشته، بیش از 1 سال گذشته که با درد سینه همراه بود. وقتی بررسی کردن توده‌ای در سینه سمت راست رو تشخیص دادن، دوباره باید آنژیو می‌کردن، آنژیوگرافی انجام شد و در بونسکن توده دوم رو در پای سمت راست به من پیدا کردن پزشکان که خب اون عمل جراحی خیلی سنگینی بود. توده رو از استخوان کشیدم بیرون، استخوان باز شد، یه بخش‌هایش تراشیده و شکسته شد و در اومد
و پیوند استخوان انجام شد. دوباره پزشکان نامه دادن که نباید منو برگردونن زندان، ولی با همون پا 48 ساعت بعد منو به زندان برگردوندن. من 22 روز در زندان بودم و بعد از اعتصاب قضای همبندی‌هام و اعتراضاتی که انجام شد، پس از 22 روز من بیرون اومدم. قبل از عید نامه دادم من باید برگردم، ابلاغ کردم به وکلام و من اعلام کردم بر نمیگردم و همچنان بیرون هستم. شنیدند چگونه روند تک تک معالجاتشو گفت؟ کمی هم خجالت کشیدید؟ فردا میرید در اون اکانت هایی که ناشناس و شناس با هشتگ کینگ رضا پهلوی فحاشی کردید، بنویسید و عذرخواهی کنید؟ قطعا نه، چون این جمله نرگس محمدی بسیار مهمه که میگه جمهوری اسلامی در سرکوب ما در تمام این 40 و اندی سال سرکوبگری و رفتار سرکوبگرانه رو در بخشی از اپوزیسیون نیز نهادینه کرده و این نکته بسیار مهمیه. بدون گذر از این سرکوبگری درونی بخشی از اپوزیسیون همچنان مشکل خواهد ماند، همان گونه که در تمام این سالهای گذشته مشکل بوده و در تقویت جمهوری اسلامی و تضعیف جنبش زن زندگی آزادی نقش بازی کرده. ممنون که با من بودین. مختصر مفید سعی کردم به نکاتی از صحبت‌های نرگس محمدی بپردازم. امیدوارم تونسته باشم به بخش‌های اصلیش گذرا نگاهی کرده باشم. ممنون که ولتاژک رو با من دیدید و برای دوستانتون بفرستین، کانال رو سابسکرایب کنین و امیدوارم به زودی در خدمتتون باشم.